انقدر صدا بدم آره بهتون دیگه فیلم بگیرم بچه ساکت چیپس خودت برزورته؟ من عکس میگیرم. بچه ها؟ علی چیپس خودم میدی؟ همش من منی ها نصفش من خود سوال از اونش داری میرسیم اینا کدومش اصلی ها خوشگله صفا اینا بردیم نه علی اینجا بستم بشیم علی بیا پایین بشیم اینجا بشیم نه خواب درد کنار اینا اینجا نمیم من نگاه کجا میخوایم بریم؟ یایش چونتون سلامت علی جان چونتون سلامت این بوات از اینجا نظام بگیر فیلم میگیرین عکس هم بگیر فیلم دست تصویر چشم اینجا میدونم دیگه ها نشد فیلم ها از این منظره الان من همونه که از که اینجا اون رفت و برگشته با هم مثل رام سر این موجه هم نگاه موجه پشت سرت همون که باش عکس گرفتیم اونجا هم موزه لامونه کرد یه شیشه چی بود نه اینجا فکر کنم بقید باید خب چطور میشه؟ نه بگیم علی یایش سمن بده علی نصف ما من بودش بده باز کنی
البته اون خیلی که داشته هنوز هست فکر کردم تموم شد یه هتل هم باید زدن هنوز درخت رو داریم ندیجیم من کار هتل کنم شما این نمیخوایی صفاسی بیچاره اینجا هستن خیلی دل هست مامان نه خونه طبیعت آدمش یه بد میشه استخر داره بس خیلی داره یه رازش اینجا میگن خونه ها نه خونه های نه حلبی خواهد یه باشیلش اونجا بود با استخر نه خدایی نگی مادر ما اونایشون که میان سفرهای اینجوری آره یعنی ما پول دارشیم کار دومنش اینا هست نه؟ جوری؟ کولره یه چیز هست وای طبیعتش علی طبیعتش کاش که صحبت تو مه نه نگاه شهرو شهر گنده نیست اینجا دست انداز داره سرعت بیفت نگاه کن چه سرسبز خوش بیرته ببینم سرسبزه بچه قلط میکنه میره پایین میمیره بدبخت اینا از اینجا نظارهشون میکنیم داره میبینیم همه چشاشون چه بابا نگاه بالای درش اینجوری زده چجوری؟ نگاه چه سقفش سفیده نگاه درش کجاست باز سبز بالاش هواش خوبه قبره علی عکس بگیر بالا علی عکس بگیرش نیست عکس بگیر از یه جزیره دیگه وارد اینا هم میمیرن نه قبل مبادگی نداره اون بودی چه میگم اینا تو توش گله کلم گله سبزه بودی وارد مثلا حسینی وارد مری جون ماری چیزی وارد شهرو اون دوتا آدم اون مجسم قنبلی اون آخره نه اینا من دارم میبینمش اون مجسمه اونجاست آره منم دیدم میدونم باید اینش کنید همینه همینه اونا ببین اون دوتا هست و آخر سوار تاکسی که شده میگم دو تا قنبلی مجسمه بلد ببرته بود جای لاستیکاش ماما مثلا جای لاستیکاش گل کاشتن نکاشتن خودش سبز شد از بس سبز شد خوش بفهم شدیم نه میخوام از بابا بگیرمش من شما موزیک توی دعوا بود بس ها برو این من از اینجا عکس گرفته بودم نگاه همینجا بود عکس از اینترنت گرفته بودیم گفته این تلکابینه این چی بنده رسد خونه این چی آره رسد خونه است رفتی؟ دیگه ما راست دیگه ساختم آخرش اونجا میشه آخرش هنوز دور میزنیم میریم من از بدتر بودیم تو فیلم داشتم از بس حرف زدیم
داره Sen havaya geliyor bana. نگاه ای آر چه با آرگو